یک سلام گرم و احترام به دوستایی که چنل بهروز فوتوستودیو را تماشا دارند. دوستای عزیز و نهایت گرامی، لطفullah بهروز هستم. دوستای عزیز، در این ویدیو به ساخت عکس 3.4 آشنا میشیم. تو وقتتان زیاد نمیگیریم، به ویدیو خود ادامه میدیم. ویدیو را اول تا آخر تماشا کنید تا آخر ویدیو با ما باشید. خب قدم اول میایم کراپینگ تولز را انتخاب میکنیم. کراپینگ تولز را که انتخاب کنیم در اینجا آپشن بارش ظاهر میشه. ما از ویدت اند هایت رزولوشن کراپینگ تولز را انتخاب میکنیم. قسمی که در اینجا میبینین رزولوشنش نمیشه، تنها ویدت اند هایت میباشه. ما از ویدت اند هایت رزولوشن را انتخاب کردیم. در اینجا قسمی که میبینین حالا سه خانه آمد، یکیش ویدت، یکیش هایت، یکیش رزولوشن میباشه. خب ایرا 3 cm دوستا cm که سانتی متر میباشه. این 3 سانتی متر شد و دیگهش هم 4 cm 300 رزولوشن. قسمی که میبینین 3 cm 4 cm یعنی 300 رزولوشن شد. حالا عکس خود انتخاب میکنیم. کراپینگ ایریا خود انتخاب کردیم. البته اینم عکس ما کراپ میشه. خب برای کراپ ما اینجا چک مارک هم کردم میتونم در سر یک عکس دبل کلیک کردم میتونم. نه من در سر اینم یک دبل کلیک میکنم. قسمی که دیدین یک کراپ شد دیگه کنترل A میکنیم، کنترل C میکنیم، کنترل N میکنیم. کنترل N که کردیم قسمی که میبینید اینجا کریت داکیومنت آمد. ما اینجا تبا میباشه، از این تب فوتو را انتخاب میکنیم. خب در اینجا 4x6 پورتریت را انتخاب میکنیم. 4x6 اینچ میباشد و 300 رزولوشن. میره کریت میکنیم. میره کریت کنیم. در اینجا میره کنترل وی میکنیم. کنترل وی کردیم مووینگ کروز را انتخاب میکنیم. میره استقامت بالا میاریم. البته ایره آلت کلیک میکنین، همراه ماوس درگ کنین، لیفت کلیک یک کاپی شدن میگیره. البته آلت خود رها نکردیم، یک کاپی دیگه گرفتیم. خب 3 عکس شد. البته 3 شاجه سلکت میکنیم. این لیر بالانکی سلکت شدگی است، لیر آخری که است بک‌گراند آماده، لیر آخر همراه شیفت کلیک میکنیم. اینا را مرج میکنیم. برای مرج کنترل ای. دوستای عزیز، اگر شارتکت های میخواین به شارتکت ها آشنا شوین، ویدیو شارتکت ها را جداگانه ساختیم، لینکش در دیسکریپشن گذاشتیم، میتونین از اونجا شما ببینید. خب بعدی باز میام آلت کلیک میکنیم، همراه لیفت ماوس ایرا کاپی میگیریم. 3 عکس دیگه کاپی شد. ایرا ای هر دوش هم مرج میکنیم. کنترل ای و قسمی که میبینین ای هر دوش هم مرج شد. همراه کنترل ای آل میام سلکشن انتخاب میکنیم. سلکشن که انتخاب کردیم این 4 تا عکس در این شکل سلکت میکنیم. اینا کنترل سی کنترل وی مووینگ تولز را انتخاب میکنیم. اینا پایین میاریم. اینا روتیت میدیم، همراه شیفت کلیک کردیم. اینا روتیت کنیم. اینا از طریق ایرو بالا پایین آورده میتونیم. ایرو کی لیفت رایت اپ داون کی داره. خب یه دوش هم یک لیر میسازیم. کنترل ای خب اینا در مرکز میاریم. دوستای عزیز، عکس 3.4 البته در سر ورق جنبو آماده شد. اگر در پرینت آشنا نباشین، ایرا کدام شکل ما پرینت کرده میتونیم. ایرا ویدیوش جداگانه بخش ساختیم، البته لینکش در دیسکریپشن گذاشتیم و در آخر ویدیو هم گذاشتیم، میتونین او را هم شما تماشا کنید. خب دوستای عزیز، خدا کنه که این ویدیو ما رو که پسندتان قرار گرفته باشه. برای حمایت از ما چینل ما را سابسکرایب کنید، ویدیوهای ما را لایک و شیر هم کنید تا تسلسل ویدیوهای بعدی برقرار باشد. جهت اصلاح و تغییر در برنامه لطفا در پای این ویدیو نظریات، انتقادات و پیشنهاد سالم خویش را درج نمایید که در برنامه‌های آینده در نظر گرفته شود. خب امید بود در این ویدیو از ما شما تا ویدیو بعدی همه شما خوبان را به الله یکتا و مهربان می سپارم.